سلام به همه دوستان و همراهان عزیزم. امیدوارم در زندگیتون حضور خداوند رو احساس بکنید و کارهاتون به بهترین و راحت ترین شکل ممکن براتون انجام بشه. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون دارید، نیت تحصیلی، مهاجرت، فرزند، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیتاتون رو انجام دادیم با هم ببینیم حافظ امروز چه توصیه‌ای برای ما دارن. ای شاهد قدسی که کشد بند نقابت، وی مرغ بهشتی که دهد دانه و آبت. خوابم بشد از دیده در این فکر جگرسوز، کاغوش که شد منزل آسایش و خوابت. درویش نمی پرسی و ترسم که نباشد، اندیشه آمرزش و پروای ثوابت. راه دل عشاق زد آن چشم خماری، پیداست از این شیوه که مست است شرابت. تیری که زدی بر دلم از غمزه خطا رفت، تا باز چه اندیشه کند رای ثوابت. هر ناله و فریاد که کردم نشنیدی، پیداست نگارا که بلند است جنابت. دور است سر آب از این بادیه هشدار، تا غول بیابان نفریبد به سرابت. تا در ره پیری به چه آیین روی ای دل، باری به غلط صرف شد ایام شبابت. ای قصر دل افروز که منزلگه انسی، یا رب مکناد آفت ایام خرابت. حافظ نه غلامی است که از خواجه گریزد، صلحی کن و بازآ که خرابم ز عتابت. خب دوستان، حافظ میگه شما هم مثل خیلی از افراد گمگشته‌ای دارید که فکر شما رو به خودش مشغول کرده و بیش از حد بهش فکر میکنید و در واقع نگران از دست دادنش هستید که باعث آشفتگی شما شده. اما نباید اجازه بدید که این نگرانی ها آینده شما رو تحت تاثیر قرار بده و شما رو ناامید بکنه. روزهاتون رو با افکار بیهوده تلف نکنید و به فکر جبران گذشته باشید. با چشم بصیرت سرنوشتتون رو در دست بگیرید. با همت و پشتکارتون به سمت موفقیت قدم بردارید. گاهی وقتها فکر میکنید دوستاتون شما رو فریب دادن، اما با کمی فکر، با کمی اندیشه میتونید سرنوشتتون رو تغییر بدید. ایام و روزهای جوانیتون رو با کارهای بیهوده هدر ندید. به خدا پناه ببرید، بهش اعتماد بکنید. با اعتماد به نفس بالاتون به راه درستتون ادامه بدید و مراقب باشید که به راه خطا کشیده نشید. به مشورت و به نصیحت افراد بزرگ گوش بدید و گول ظاهر دنیا رو نخورید. اون چیزی که مورد علاقه شما هست، مورد نظر شما هست و بهش فکر میکنید، گاهی وقتها در دست دیگرانه. بسیاری از آدم ها هستن که مدت زیادی از عمرشون رو در این حالت تلف میکنن. شما هوشیار باشید و با چشم بصیرت به اوضاع نگاه بکنید. عاقلانه تصمیم بگیرید و در جهت بهتر شدن خودتون قدم بردارید و اگر فکر میکنید چیزی درست نیست و بیهوده است، فکرش رو از سرتون به در بکنید. در مورد نیتتون، حافظ میگه برای اجرای این نیت باید تمام جوانب این کار رو و این هدف و نیت رو در نظر بگیرید، بسنجیدش تا فریب نخورید. چون سراب در راهه و خیلی ها قصد فریب شما رو دارن. در واقع به قول معروف در باغ سبز به شما نشون میدن، اما پشت این در خیلی چیزهای جالبی شاید برای شما نباشه. پس مواظب کارتون باشید و بدون تدبیر و اندیشه عمل نکنید که پشیمون نشید.
حافظ در بیت 5 که میگه تیری که زدی بر دلم از غمزه خطا رفت تا باز چه اندیشه کند رای ثوابت، در واقع داره میگه تیر جفایی که به قصد کشتن دل من رها کردی به هدف نرسید. نمیدونم یک بار دیگه فکر و نظر درست تو درباره من چه چیزی هست، به چه چیزی فکر میکنی. در واقع داره بهتون میگه مواظب باشید و با فکر و اندیشه درست قدم بردارید. شما از گزند یک مرداب و یک اتفاق بد نجات پیدا کردید. سعی کنید دوباره خودتون رو در اون شرایط و موقعیت نندازید که آدم عاقل از یک سوراخ دوبار گزیده نمیشه. در ادامه بهتون میگه آدم‌های برنده و موفق همیشه تلاش میکنن تا مردم رو آزار ندن، اطرافیانشون رو اذیت نکنن، مگر در مواقع نادر که این دلازاری در واقع در راستای یک هدف بزرگ باشه. اما افراد ضعیف گاهی وقتها با عملشون این کار رو در حق بقیه انجام میدن و دائما در حال اذیت و آزار اطرافیانشون هستن. دوستان اگر برای خرید و فروش نیت داشتید، باید بگم خرید خیلی به صلاحتون نیست و فروش هم سودی برای شما نداره. در واقع برای خرید و فروش بهتره کمی دست نگه دارید. اگر هم برای ازدواج و طلاق نیت داشتید، باید بگم موقعیت فعلی برای ازدواج مناسب نیست، ولی طلاق براتون اتفاق میفته. دوستان اگر سفری کاری در پیش دارید و مردد هستید به دنبال این نیت برید، هدفی دارید که در سفر براتون اتفاقی میفته و باید به یک جایی برید، در واقع سفر کاری داشته باشید، حافظ میگه آسوده خاطر باشید، با خیال راحت به این سفر برید که برای شما خیر هست و خوبی. و توصیه حافظ به شما اینه که تا میتونید به پدر و مادرتون نیکی بکنید، بهشون محبت بکنید و لحظه مهر و محبتتون رو ازشون دریغ نکنید. پدر و مادر گوهر گرانبهایی هستن که دعای خیرشون همیشه همراه شما هست و با دعای خیر پدر و مادر میتونید خیلی از موانع رو به راحتی پشت سر بذارید. یه سری مسائلی براتون پیش اومده و شما رو رنجیده خاطر کرده. درسته این مسائل پیش اومده ظاهر مشوش و ناراحت کننده‌ای دارن، ولی این اتفاقات باعث میشه که نیت شما با سرعت بیشتری انجام بشه و یک مقداری کارهاتون تسریع پیدا بکنه. فرصت‌ها رو غنیمت بشمرید و مواظب اطرافیانتون و آدم‌های حسود باشید. گاهی وقتها در مورد اتفاقاتی که براتون میفته فکر میکنید همه بلاهای جهان نصیب شما شده، اما در واقع اینطور نیست. صلاح شما چیزیست که خداوند نصیبتون میکنه و باید بدونید موفقیت زندگی فقط وابسته به مسائل مالی و مادیات نیست. در واقع کامیابی و موفقیت به اینه که شما در دلتون احساس آرامش و احساس خوشبختی بکنید. پس به چیزی که دارید قناعت کنید و از زندگی همسر و دوستانتون لذت ببرید. دوستان در مورد نیتتون، حالا نیت کاری هست، احساسی، مهاجرت و تحصیلی هست یا قرار هست با کسی شراکتی انجام بدید، حافظ میگه شخصی با چرب زبانی که در حرف زدن مهارت خاصی رو داره ذهن شما رو آماده میکنه برای یک کاری و راهنمایی و نصیحت اطرافیانتونم جوری هست که برای شما زخم زبون محسوب میشه. حافظ داره میگه به حرفهای این شخص توجهی نکنید و از این نیت در حال حاضر صرف نظر بکنید. برای مدتی این موضوع رو به تأخیر بندازه. در حال حاضر خیلی به صلاح شما نیست این کار. دوستان حافظ میگه شما که شخصی بلند پرواز، آدابدان و اهل مطالعه و هنر هستید، چرا دنبال
ادامه تحصیل، دنبال یاد گرفتن و تجارب جدید، چیزهایی که بهش علاقمند هستید نمیرید و این رو داره بهتون گوشزد میکنه که باید قدری افکارتون رو اصلاح بکنید و بدونید مطالعه رکن اصلی زندگی هست. شما زمانی که کتاب میخونید دریچه های جدیدی از دنیا به روتون باز میشه، با مسائل جدید آشنا میشید، با نحوه برخوردها با مسائل گوناگون آشنا میشید و به قول معروف کسی که کتاب میخونه چند بار زندگی میکنه، چند تا زندگی رو در واقع زندگی کرده و کسی که مطالعه نداره و کتاب نمیخونه در واقع یک بار زندگی میکنه. یک تایم کوتاهی برای مطالعه‌تون در نظر بگیرید. روزی شده 1 صفحه کتاب بخونید که هم افکار پریشان رو از ذهن شما دور میکنه، هم همونطور که گفتم دریچه های جدیدی رو به روی ذهن شما، به روی شما باز میکنه و با خیلی از مسائل آشنا میشید. در آخر هم حافظ میگه به موفقیتی دست پیدا میکنید، هدیه‌ای دریافت میکنید، موقعیتی براتون پیش میاد که براتون گشایش انجام میشه، کارها به بهترین شکل ممکن انجام میشه و روزهایی که در انتظارش بودید فرا خواهد رسید و باید بدونید که برای انجام کارهاتون، برای موفق شدنتون، برای ایده هایی که در ذهنتون هست سعی بکنید تقلید و دنبال روی دیگران رو انجام ندید. خوب فکر بکنید، به اطرافتون توجه بکنید، از اطرافیانتون، از کسایی که دوستشون دارید، مورد تایید شما هستن راهنمایی بگیرید، ایده بگیرید، اما در نهایت تقلید و دنبال روی رو کنار بذارید و کار خودتون رو پیش ببرید، نظرات خودتون، ایده های خودتون رو خلق بکنید. اجازه بدید که شما خلق کننده یک اثر باشید، یک کاری، یک هدفی، یک نمادی که شاید بقیه از شما دنبال روی بکنن و از شما یاد بگیرن خیلی از مسائل رو. امیدوارم که بهترین ها در انتظارتون باشه و هر چیزی که براتون خوب هست به بهترین شکل ممکن براتون اتفاق بیفته. سپاسگزارم که دلتون رو به این فال سپردید و تا اینجا همراه من بودید. حافظ این پیر دانای شیراز همیشه چیزی برای گفتن داره، برای هر دل، برای هر حال و برای هر لحظه. اگر این فال تونسته نوری در دلتون روشن کنه یا حرف دلتون رو بزنه، حتما سری هم به فالهای دیگه کانال بزنید. شاید در میون اونها پیامی نهفته باشه که منتظر شنیده شدنه. فراموش نکنید هر بار که دیوان رو ورق میزنیم در واقع داریم دلمون رو ورق میزنیم. تا دیدار بعدی، دلتون شاد، فالتون نیک و راهتون روشن. یادتون نره اگر نظر یا تجربه از فالتون دارید برام بنویسید و برای دیدن فالهای بیشتر کانال رو حتما دنبال کنید. با عشق تا فال بعد، به خدا میسپارمتون.